من خیلی ایران پرستم. من عاشق ایرانم. اینجا خونه منه، شهرمه، کشورمه. عشقمون ایرانمونه، مردممونه. من یه جون دارم هزاران بار فدای ایران میکنم. من اینو ازت شنیدم که تو چقدر ایران رو دوست داری. چون من زاده این خاکم، چون من با اکسیژن این خاک بزرگ شدم، با آدمای این خاک بزرگ شدم. من دوستم تو مملکت خودم بمونم. ایران بهترین جای دنیاست. بله بهترین جای دنیاست. بزرگترین ترستون چیه؟ قبل از پروازم نتونم ایران رو ببینم. رفتن رو به کسی خطاب میکنن که آمده باشه. ما که نیامده بودیم، ما بودیم ریشه در خاک سرزمین. مگه میشه بذارم مملکتمو بفروشم؟ چرا باید برم اصلا؟ برای چی اومدی ایران؟ برای چی نیام ایران؟ اینجا وطنمه. نمیتونم. من ایران رو خیلی دوست دارم. یا سرزمین تو چقدر دوست داری؟ هیچ وقت نتونستم جای دیگه دوام بیارم. اونایی که منو میشناسن میدونن من به هیچ وجه حاضر نیستم از ایران. من ریشم اینجاست. گفت که بمون، ایران زندگیش سخته. گفتم ببین ایران سخته، منتها اینجا بی‌معنیه. من سختی رو به بی‌معنایی ترجیح میدم.